سلام بچه ها، میتونم ازتون خواهش کنم چند لحظه بشینین و به داستانی که براتون تعریف میکنم گوش بدین؟ موسی قسمت 4. موسی، واقعا تو هستی؟ هارون، اصلا نمیتونم باور کنم. صلح و سلامتی خداوند با تو باشه. 40 ساله که همدیگر رو ندیدیم. مردرها همدیگر رو در آغوش گرفتن. اونا بیش از اندازه خوشحال بودن. خداوند براشون یه مأموریت داشت. موسی باید اسرائیلی ها رو از بردگی مصری ها نجات بده و برادرش هم باید بهش کمک بکنه. اونا باید پیش فرعون، این شاه وحشتناک، برن. به همین خاطر به شجاعت بیشتری نیاز دارن. فرعون، خداوند خدای اسرائیل به تو میگه بذار که مردم من برند. خدا؟ خدا کیه؟ اونو نمیشناسم و اصلا تصمیم ندارم بذارم اسرائیلیا جایی برن. به تو دستور میدم از اینجا برو. اما فرعون نمیخواست به حرفای خداوند گوش بده. ای تنبلا، سر کارتون برگردین. دیگه هم به شما برای ساختن آجر و کاه نمیدم. خودتون پیدا کنید. ولی یادتون باشه باید به همون تعداد قبلی آجر درست کنید. وای، اصلا قابل درک نیست. حالا همه چیز حتی بدتر از قبل شده بود. اسرائیلی ها موسی رو سرزنش می کردند. موسی دعا کرد. خداوندا، چرا مرا پیش فرعون فرستادی؟ حالا همه چیز برای ما سخت‌تر از پیش شده. تو هیچ کاری برای نجات مردمت نکردی. تو به زودی خواهی دید که چه کاری با فرعون میکنم. من میخواهم او را مجبور کنم بگذارد بروید. من آنچه که قولش را دادم را انجام خواهم داد. آزادتان میکنم. خداوند مجازاتهای زیادی را برای مصری ها فرستاد. من میدونم، یه بار اون تمام آب رودخونه رو به خون تبدیل کرد ولی فرعون باور نکرد. بله، و بعد قورباغه ها همه جای سرزمین رو پوشوندن. اونا حتی درون تخت فرعون هم رفتن. و بعد یه طوفان تگر تمام محصولات رو از بین برد. 3 روز کامل هم همه جا تاریک بود ولی هیچ کدوم این معجزات فرعون رو متقاعد نکرد. او خیلی خودخواه بود. این خیلی خوبه که اون معجزات ها اصلا به اسرائیلی آسیب نرسوندن. بله بچه ها، بعد خداوند خبر اومدن بدترین معجزات رو داد و گفت: یک تنبیه دیگر برای مصری ها و فرعون خواهد آمد و سپس همه شما آزاد خواهید شد. و موسی برای آخرین بار پیش فرعون رفت. امشب خداوند به سرزمین مصر خواهد رفت و بزرگترین پسر هر خانواده خواهد مرد، حتی پسر تو. اون وقته که متوجه میشی که اسرائیل به یک خدای زنده خدمت میکنه. بچه، به نظرتون فرعون بالاخره متوجه اون خواهد شد؟ توی قصه بعدی خواهید شنید که چه اتفاقی میفته. هر چه جان دارد خداوند را بستاید. هللویا.